سلام، من حسام هستم و امروز میخوایم عضو موبایل 3 از برند DJI رو با هم آنباکس بکنیم. لرزشگیری که به وسیله اون میتونید تصاویر سینمایی رو روی موبایلتون تجربه بکنید. خیلی سریع میخوام بهتون بگم که کانسپت گیمبال ها چیه. حرکت در تصویربرداری به شدت کمک میکنه برای انتقال حس تصویر و هر چقدر این حرکت نرم و روونتر باشه حرفه‌ای‌تر و سینمایی‌تر به نظر میرسه. کاری که گیمبال ها میکنن همینه. این داستان با استدیکم شروع شد. یه لرزشگیر مکانیکی که گرت براون در سال 1975 اون رو اختراع کرد و همچنان توی سینما ازش استفاده میشه. بعدتر به گیمبال ها رسیدیم که در اونها ژیروسکوپ تعبیه شده در دستگاه به کمک موتورها توی محورهای مختلف سعی میکنه دوربین یا موبایل رو ثابت نگه داره. درست مثل موقعی که من تلاش میکنم با حرکت دائم دستم مرکز گرانش این جعبه رو داخل ساپورت لاین نگه دارم تا اون رو بالانس بکنم. این اتفاق به کمک ریاکشن من و مفاصل دستم میفته. دقیقاً همون چیزی که مشابهش رو در گیمبال ها میبینیم. گیمبال ها میتونن 2 محوره یا 3 محوره باشن که خب مثلا این عضو موبایل 3 یک گیمبال 3 محوره است. به تازگی DJI OM4 یا عضو موبایل 4 رو عرضه کرده و مهمترین تفاوتی که با عضو موبایل 3 داره اینه که وزن بیشتری رو میتونه تحمل بکنه و البته گوشی به صورت مگنتیک یا آهنربایی بهش متصل میشه. اگر گوشی شما وزن بالایی داره، مثلا آیفون 11 پرو مکس یا سامسونگ گلکسی S20 اولترا که خب وزن بالای 200 گرم دارن، اون موقع باید منتظر OM4 یا عضو موبایل 4 باشید. در غیر این صورت عضو موبایل 3 به خوبی کارتون رو انجام میده. عضو موبایل 3 در ادامه عضو موبایل 2 عرضه شده، نسخه‌ای که بسیار محبوبیت بالایی داشت اما یه مقدار کالیبر کردن گوشی روش زمانبر بود و خب حالت تاشویی که توی عضو موبایل 3 عرضه شده رو نداشت. من این لرزشگیر رو به قیمت 3,900,000 تومان به تاریخ امروز 25 شهریور ماه از سایت دیجیکالا خریداری کردم. پک کمبوه. تفاوتش با نسخه معمولی اینه که یه مینی ترایپاد یا سه‌پایه کوچیک توش وجود داره که خب خیلی چیز ویژه‌ای نیست. اگر خودتون یه سه‌پایه کوچیک دارید مثل این منفروتویی که من اینجا دارم، میتونید از اون استفاده بکنید و خب پک معمولی رو خریداری بکنید که قیمت پایین‌تری داره. بریم برای جعبه گوشایی ببینیم. ابتدا مینی ترایپاد رو بهش متصل کردم و اون رو از حالت تاشو خارج کردم تا بتونم گوشی رو بهش متصل بکنم. جهت دوربین توش مشخص شده با یه برچسب، به راحتی میتونید این کار رو انجام بدید. یه کالیبراسیون دستی و بعد از روشن کردن لرزشگیر گوشی به وسیله بلوتوث به لرزشگیر متصل میشه و دانلود کردن اپلیکیشن DJI میمو کنترل بیشتری روی لرزشگیر خواهید داشت. توصیه میکنم که در ابتدا حتما لرزشگیر رو کالیبر بکنید تا فشار زیادی به موتورهاش وارد نشه. مودهای مختلفی توی اپلیکیشن DJI میمو تعبیه شده مثل عکاسی و تصویربرداری و تایم لپس و هایپر لپس که میتونید دونه دونه اینا رو تجربه بکنید. یه نوار استاتوس هم سمت چپ بالا داریم که باتری لرزشگیر و گوشی رو نشون میده. برای نمونه من حالت استروی رو تست کردم که به صورت اتوماتیک یه ویدیوی خروجی بهتون میده. خب میپردازیم به کارایی این لرزشگیر و تصاویر جالبی که میتونیم به کمک اون ثبت بکنیم. گوشی گلکسی S8 پلاس رو نصب کردیم به کمک لرزشگیر اپتیکالی که روی دوربین این گوشی وجود داره. میبینید که ترکیب این دوتا به چه ترتیبیه. کارهای خیلی جالبی میشه باش انجام داد، مثل همین تصویر که فقط به کمک گوشی گلکسی S8 پلاس که خیلی گوشی جدیدی نیست و لرزشگیر عضو موبایل 3 ثبت شده. میتونید از سوژه تصویربرداری بکنید. در ادامه تمام تصاویری که میبینید به کمک گوشی گلکسی A51 ثبت شده. یه گوشی میان رده است، خیلی کانفیگ و مشخصات عجیب غریبی نداره. دوربینش لرزشگیر خیلی حرفه‌ای رو نداره، اصلا روی حالت 4K لرزشگیری وجود نداره به اون معنا، اما میتونید به کمک این لرزشگیر بدوید و کوچکترین لرزشی متوجه ویدیوهاتون نشه. اسپورت مود رو داریم که در اون میتونید سریع با دوربین حرکت بکنید و کاری که لرزشگیر میکنه اینه که حرکت‌های شما رو دمپ میکنه. سلفی مود رو داریم که حتی وقتی که از خودتون تصویر میگیرید هم تصاویر به شدت نرم هستن. حالت دالی زوم رو هم داریم که خیلی چنگی به
دل نمیزنه به خاطر اون زوم دیجیتالی که وجود داره. مقایسه بکنید این تصاویر رو با تصاویری گرفته شده توسط همین گوشی که توی ویدیوی جعبه گشایی بهتون نشون دادم با رزولوشن 4K که به چه ترتیبی عمل میکرد. میبینید چه لرزشی متوجه ویدیو هست، اما به کمک این لرزشگیر کامل این لرزش ها حذف میشه و یه تصویر خیلی سینمایی و نرم و روون رو شاهد خواهید بود. میتونید کارهای خیلی جالبی رو باهاش انجام بدید. زوایایی که قبلا تجربه نکردید رو میتونید تجربه بکنید و همه این ابزارها کمک میکنن اگر خلاقیتی توی ذهنتون هست اون رو به زیبایی هرچه تمامتر پیاده بکنید. در نهایت باید بهتون بگم که اگر با موبایل زیاد تصویر برداری میکنید و اینکه حرکت نرم و روونی رو توی تصویر داشته باشید براتون مهمه، در اون صورت اوزمو موبایل 3 به راحتی میتونه این کار رو براتون انجام بده. از متریال خوبی ساخته شده و حدود 400 گرم وزنشه. 15 ساعت زمانی که میتونه شما رو همراهی بکنه و 2 ساعت طول میکشه تا مجددا شارژ بشه. در ضمن من یه نکته‌ای رو راجع به ویدیوی هفته قبل باید بهتون بگم. ویدیویی که راجع به گلکسی A51 بود و فریمی که من به اشتباه گفتم فریم فلزی داره. این گوشی در دو نسخه 5G و معمولی عرضه میشه. نسخه 5G فریم فلزی داره و نسخه معمولی فریمش پلاستیکیه. عذرخواهی میکنم بابت این موضوع. خیلی ممنونم که اینقدر ریزبینانه ویدیوهای من رو تماشا میکنید. تشکر میکنم بابت همراهیتون، کامنت هایی که میذارید. ما امیدوارم که این روند یه روند ادامه دار باشه. مرسی.